بانوی رویاها. سلام. اقبال لاهوری شعر قشنگ و رویا انگیزی داشت. از یک شنیدن حرف میزد، از یک تصور زیبا برای آینده می گفت که کسی می آید و زنجیر غلامان را می شکند و در و دریچه زندان را باز می کند. چون چراغ لاله سوزم در خیابان شما، ای جوانان عجب، جان من و جان شما. در گروه سام می گفتیم که چه هدیه‌ای برای کسی خواهیم داشت که در عمر پربارش برای نسل و جامعه ما مفهوم رویا و امید به شکستن زنجیر و در و دریچه زندان را زنده کرده است. این شعر را انتخاب کردیم، شعری که وصف حال رویا انگیز من و نسل من است که اسیر یأس نمی شود و به تاریکی و بدی خو نمی کند. تقدیم به تو بانوی رویاها. سوزم در خیابان شما، چون چراغ لاله سوزم در خیابان شما. ای جوانان عجب جان من و جان شما، ای جوانان عجب جان من و جان شما. خود نوازد در زمین زندگی اندیشم، تا به دست آوردم افکار پنهان شما. چراغ لاله سوزم در خیابان شما، چون چراغ لاله سوزم در خیابان شما. چراغ لاله سوزم در خیابان شما، چون چراغ لاله سوزم در خیابان شما. میرسد یک زن، میرسد یک زن، میرسد مردی که زنجیری غلامان میشکند. دیدم از روزن دیوار زندان شما. حلقه گردی من زنید ای پیکران آب و گل، آتشی در سینه دارم از نیاکان شما. ای جوانان عجب جان من و جان شما، چون چراغ لاله سوزم در خیابان شما، چون چراغ لاله سوزم